سلام بچه‌ها، امروز می‌خوایم با هم دیگه یاد بگیریم چجوری تو خونه خودمون شمع لایه لایه درست کنیم با رنگ‌های مختلف. خب ما به چیزایی که نیاز داریم یکی پارافینه که یه راه کمکی دیگه اگه پارافین ندارید میتونید شمع‌های قدیمی که تو خونه دارید رو آب کنید و ازشون استفاده کنید. از مداد شمعی برای رنگی کردن شمعمون و فتیله. یه ظرفی هم که شمعمون رو حالا بریزیم توش. خب ما اول از همه به یه ظرف دیگه احتیاج داریم که پارافینمون رو با رنگی که میخوایم قاطیشه توی ظرف دیگه بذاریم و اینو روی دمای غیر مستقیم بذاریم که آب شه. دمای غیر مستقیم یعنی چی؟ یعنی من این ظرفو که توش پارافین ریختم بذارم روی حالا کتری یا سماور که فقط آب شه. خب لایه اول ما درست شد. سریع فقط اینو باید بریزیم توی ظرفمون که زیرش یه پایه‌ای گذاشتم که یه ذره کج وایسته تا موقعی هم که این لایه خوشه ما بریم لایه بعدی رو درست کنیم. تا این لایه هم خوشه میریم لایه سوم رو درست کنیم. خب چون لایه آخرم یه ذره حجم بیشتری میخواد پارافین بیشتری ریختم و چون رنگ آبی هنوز یه ذره ته ظرفم بود مداد شمعی سفید رو اضافه کردم که آبی کم رنگ تر نسبت به دو لایه قبلی بده. اینم میریم بذاریم که آب شه. خب لایه آخرمونم بالاخره پارافینش آب شد. میریم که چون نمیخوام که این حرکتی داشته باشه میذارم همونجا صاف باشه خشک بشه. فقط چند تا نکته‌ای که باید بگم اینه که حتما وقتی که پارافینتون رو دارید با مداد شمعی آب میکنید حتما هر چند دقیقه با یه خلال دندونی با یه چوبی اینو بگردونید که قشنگ راحت‌تر آب شه. میتونید به جای روی حالا کتری یا سماور گذاشتن توی ماکروفر هم بذارید و یه 5 دقیقه بمونه کاملا آب شه.